سلام بچه، چطوری؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به ویدیو جدید. ولی قبل از اینکه بریم سر موضوع ویدیو، می‌خواستم بگم او بس دیگه، واقعا ما خسته شدیم. خود که جوونی میگیرید اعدام میکنه، به چه جرمی؟ به جرمی که حقشون رو طلب کردن. ما چه فرقی دیگه با کره شمالی؟ چون یه فرق میتونید بگید، اینترنت محدود، هم خود وی پی ان ها دیگه کار نمیکنه، هیچ سرگرمی نیست، کار نیست، پول نیست. یه چه جوری مردم با اعتراض کردن حرفشون بزنن؟ از اون ور من میبینم بچه‌ها شروع کردن همه ویدیو گذاشتن، منم سعی کردم تا یه حدی، تا جایی که میتونم، هلوش 10 دقیقه هم شده آخر شب، شما رو بتونم سرگرم کنم. دلم تنگ شده واسه اون موقعی که میمونم داد میزنم خودت کن اینا چطوری بچه‌ها با شورش، ولی الان واقعا دل و دماغش نیست. اگرم میام یه کانتنت میگیری فقط واسه اینه که 10 دقیقه شما رو سرگرم کنم. خیلی‌ها تو کامنت برام نوشته بودید که آقا ماشینای دبی خفن، نمایشگاه خفن داره، برو مثلا از ماشینا برامون ویدیو بگیر، قیمتاش نمیدونم چه شکلیه، چه جوری از شرایطش چه جوریه، مقایسه کنیم با ماشینای توی ایران با این وضع اقتصاد درب و داغون ایران، ببینیم آقا با پول چه ماشینی تو ایران چه ماشین خفن اینجا میشه خرید. اومدم آوردمتون نمایشگاه وی آی پی موتورز، بزرگترین و خفن‌ترین نمایشگاه دبی، حتی میشه گفت بهترین نمایشگاه دنیا. یعنی انقدر خفنه، الان خیلی دارم میخواد برم تو ماشینا رو یکی یکی ببینم و بهتون نشون بدم که چقدر فرق داره ماشین با ماشین، قیمت‌ها و همه چی. پس بدون معطلی بریم ما هم داخل نمایشگاه. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره، اینستا و توییتر هم بالا بیاد حتما فالو کنید. عاشقتونم، بزنید بریم خودم. نمایشگاه خیلی هم آدم های خفنی بودن، خیلی همکاری کردن، یه مهمونی بیجه هم داریم سری دیگه میده پیلش ریخته بود به هم فرمار بودن شما رو کنم این مورد که خوردی مثلا در در همه بود هنوز میری در چوی سوزشته اقراق به قرآن اشتباست. بعد اون غذا پنج ستاره که خوردی چی؟ برای اون سوزش نداره. بعد اون سوزش فقط ماله همون دیکه فقط ماله که مونده تا یه افت میکنم بگم خیلی خوب. آقا یه دنبال من اصلا از شروع مکلارن اسپید تیل شما ببینیم اینجا بازی مکلارن میگه حالا بعض جدا جدا حتما باشون صحبت میکنم که مثلا کلیدش رو بگیریم توشم بشینیم برام یه توضیح هم بده. لامبورگینی وننو یک از نو، یعنی 9 تاش تو دنیا تولید شده، این شماره 2ش اینجا. اینم لامبورگینی سیان، بوگاتی شیرون، توربو کایرو رو داریم. ببین این ماشین 911 توربو اس، اینو دش نگاه نکنید پورش است، اون لامبورگینی، این همه ماشین، هر ماشینی که اینجاست تو میخوره توی چه تو اولی این ماشین اکی تنها پورش 118. شتاب اولیه این ماشین 2.1 ثانیه است. روز قدیمی باید SLS دیگه نه؟ SL 300 SL آجی این فکر کنم از بعد اون لامبورگینی وننوه از همه گرونتر باشه بچه. اون لامبورگینی وننوه 10 میلیون دلار پولشه. آقا 10 میلیون دلار به تومن چقدر میشه؟ به این 40,000 تومن 40,000 تومن 400 میلیون 400 درست میگم؟ آره دیگه من نظری نمیدم شاید خیلی ها ندونن ولی جی کلاس اولین بار سفارش شاه بوده، یعنی شاه اولین بار جی کلاس رو اوردر داد به مرسدس بنز، چون میدونید که یه درصدی از بنز مال ایران بوده و هم واقع شاه جی کلاس رو اوردر میده و از همونجا جی کلاس دیگه وارد بازار به مرسدس بنز میشه. بله
کلاسی بلند بنتلی هم خیلی خوشگله بچه ها. این ماشین ها مثلا این فراری های F458 و این بنتلی ها هلوش مثلا 1 میلیون، 1 میلیون و 500، 1 میلیون و 400، 2 میلیون بود بستگی به آپشن هاش و این هست. ماشین شاسی بلنده لامبورگینی دست از هوا، ماشین شاسی بلند لامبورگینی که به تازگی همین چند ماه پیش فراری هم از SUVش رو نمایی کرده. نمیدونم این ویدیو نه، حالا اگه اینجا بود بهتون حتما نشون. اینجا هم که همه مرسدس بنزای جی کلاس کلا مردم امارات، کلا مردم جای عرب نشین خیلی SUV دوست دارن، یعنی ماشین شاسی بلند مخصوصا جی کلاس، یعنی یا لند کروز دارن یا لکسوس دارن. اونا که مثلا خیلی پول دارن جی کلاس، حالا این تازه مثلا باراباسشه همون بنز ولی تونیگی باراباس. بچا منصوری رو خیلی یادتون فکر کنم باش آشنا باشید، یه تیونینگ خیلی معروفه که ایرانی هم هست که بنده خدا با ایران هم می‌خواست یه زمانی همکاری کنه که اصلا جوابشو ندادن. بعد خودشون دارن آشغالای پراید آشغالی رو تولید میکنن 200-300 میلیون تومان. حالا می‌خوایم مقایسه کنیم ببینیم منصوریه اینه ها اینه نه نه شاید هم باشه البته. نه این که منصوری نیست، اینا دیگه منصوریه. آره اینو آقای منصوری تیون کرده. کجا؟ میدونید که آره. اگر تیونینگ بشه تقریبا قیمت ماشین الان مثلا این ماشین هست $250,000 $300,000 وقتی تیونینگ منصوری شه همه چیش مثلا همه چیش فیبر کربن حتی موتور تیون میشه، روکشا تو دوزی و همه ظریفکاری ها، قیمت ماشین تقریبا دو برابر میشه، میشه $500,000 $600,000 چون تیونینگ کردن خیلی اولا که طول میکشه بعدا خیلی کار سخت و ریزکاریه، همش هم با دست انجام میشه. بیاید یه بار دیگه بریم نوباتی رو بهتون نشون بدم. خیلی خفن، خیلی باحال میشد اگه میشد توش هم نشستا. چی تو جیبم؟ به همین باحالی سامنی شد خیلی با همه فان و خندداری هم. سعی می‌کنیم که آسیبی به جایی نرسونیم. بچه ها بیایید، بچه ها نگاه کنید، ظاهر خیلی سوال ببینید، اصلا نه مانیتور داره نه نمیدونم جنگولک بازی داره، یه فرمونه. این هم که انجین مال استارتشه که ما اجازه نداریم ماشین رو روشن کنیم. دنده انجانمش چهار تا کولر دریچه و یعنی ببینید خیلی، ولی کوالیتی رو ببین، کوالیتی رو شما نگاه کن چقدر پنگرامه این دستیه به برقیه دستیه داشتم یه چیزی این وسط واه ولی اینجا رو موتور اینجا تو حلقت روشنه آجی اصلا. آقا این ماشین 14 میلیون درهم پولشه، یعنی 14 میلیون سه تا صفر بذاری روش 14 میلیارد، یه صفر دیگه هم باید بذاری 140 میلیارد تومان پولشه. این ماشین برو بیرون هم برو اصلا یه مکلارن خفن 375 تا بیشتر ازش تولید نشده. مکلارن پیوان هم از شاید تو مثلا نیت فور اسپید بازی کردید یا فورزا بازی کرده باشید داشته باشید ماشینو. قیمتش هست 5,500,000 6 میلیون درهم دیگه 6 میلیون درهم چقدر میشه؟ 60 میلیارد تومان قیمت ماشینه. 375 تا داشت تولید شده و اسمش هست مکلارن. نه میشه تو بابا بیا برو گم شو. اینم بازی LCD کوچولو، استاپ استارت انجینش هم اینجاست، یه LCD کوچولو هم اینجاست. باز بهتر از بوگاتی است، اون خیلی دیگه خود من نمیتونم توی این بوگاتی فکر کنم فقط پول موتورش رو میدی اصلا نمیتونم توی این بشه، اصلا جا نمیتونم، استاندارد نیست اصلا، داداش تو استاندارد نیستی. داداش الان من چجوری بشه من خودم هم جا نمیشم، هیچ کس جا نمیشه. پیش نگاه کن من اینگه این پاها نمیتونم بیارم بیرون. یا توی این راننده وسط میشینه، یه نفر میتونه اونور راننده بشینه، یه نفر میتونه اینور راننده بشینه، فقط دو نفر میتونن بشینن. برای دام برزیلی هست خب بعد تو یکی این ورود بشینه یکی اونورد فرمون رو ول میکنی. آقا به این سراغ عشق، سراغ زندگی، سراغ برده البته هیچ چیز برای من جای اونتادور نمیگیره، برده یه لامبورگینی برای
سویت یه چیزی که نمیشه اصلا ازش گذشت، یعنی اصلا نمیشه. سویت اینجا 3-4 تا دارم روی یکی، اینجا زباسار هم گرفتم. لامبورگینی سیان 14 میلیون درهم پولش، یعنی هم قیمت همون بوگاتی هست. این چند تا ازش گفت که مولید شده اینه نگفت این زیاده رو خوب بودی چراغا رو ولی یا اول یه کربن خالص ها بفر. اوه یکی از 63 63 تا ازش بگید یکی چیز بگیرین ها. نه نه نکه این شماره یک باشه، یکی از 63 تا هست منظورش، یکی از اون 11 تا هست، یکی از اون 63 تا هست. باز از این راحت‌تر میشه پیاده. باش این هم نمیشه این هم، ولی این از اون بهتره. آره این خیلی بزرگ. پس همین رو نگم برات چی نمیگم. بچه این خودش خیلی گرونه، یعنی شیومی مثلا 50-60 هزار درهم، مثلا 500-600 میلیون پول اینه فقط. و یه تکنولوژی که رولز رویس داره اگه کسی بخواد اینو بدوزه یو بکنه مثلا فلان کنه، بکنم بتونی تستش کنی سری میره. نه ممکنه مثلا پرز مرز. نه حالا یه بار بزن من نمیدونم بکشش. نه ترس بابا هیچیش نمیشه. نه ولش کن حالا نمیشه ولش کن. نشد که میگم که، ولی بخوای به زور بکنیش سری میره داخل. من اینو شنیده بودم. موضوع باشین که باید خیلی به هم چسبیده است. باید اینجا همه چیمونو بذاریم. خب صندلی چجوری میره من؟ آه رولز رویز گوست بچه ها، رولز رویز گوست 3 میلیون درهم پولش. بچه ها راحت ترین ماشین دنیاست از نرمیش. من حالا قبلا نشستم مثلا تو حرکت رولز رویز، ولی مثلا اون رولز رویز اسپورت بود ایسه آدو، ولی خیلی نرم و خفن بود. آرمین جان ببین تو این دیگه سلطنتی جا میشی. تمام این ماشین همه چیش دست سازه بچه، یعنی همه اینا با دست ساخته شده تمامش، مثل مازراتی. استون مارتین هم فکر کنم همینجوری باشه. و این ماشین هم 30 میلیارد تومان پولشه، جزو ماشینای خفن سلطنتی خیلی. بعد سانروف و آنروف هم که همه چی داره و اینجا هم که همش LCD، اونم فکر کنم LCD باشه، ولی خب حالا ما اجازه نداریم تمام روشنش کنیم. تمام LCD دیگه. بچه درهای عقب رولز از اینجا باز نمیشه، از اینجا باز میشه. به خاطر این فضا نداشتن. خیلی باحال نه، یعنی درها اینطوری مثل درهای مثلا چی بهش میگن؟ سایت بای سایت. آره سایت بای سایت باز میشه. خیلی خفنه، خیلی خفنه. یعنی باید یه دونه از این ماشینا داشته باشی همیشه برای راحتی و نرمی، اینا یه دونه سوپر اسپورت هم داشته باشی برای گازوگوز و دستان. آخرین ماشین و گرونترین ماشین این نمایشگاه که بهتون گفتم 10 میلیون دلار پولشه، یعنی هلوشه 400 میلیارد تومان. فکر کنم اینجا 400 میلیارد اگه میذاشتن مثلا ایران بیاد فکر کنم 2000 میلیارد. کلن 9 تا ازش تولید شده، 9 عدد، این دومیشه. بعد ازش پرسیدیم اولیش کجاست، گفت اولیش هم ما خودمون داشتیم فروختیم. 10 میلیون دلار پولشه، ماشین مال سال 2015 فکر کنم 1000 تا هم راه نرفته. 2015 چی به فکرش میرسه دیگه. اسمش هست لامبورگینی ونینو. باز میگم فکر کنم تو فورزا مورزا اینا که بازی میکنید، یعنی فور اسپید. ولی من خودم میدونید که عاشق لامبو هم، ولی این دیگه خیلی فضایی طوریه، یعنی اینه ماشین پرنده میمونه، خیلی عجیب غریبه واقعا. اینو تو بخوای بپیچی یه جا ببین چقدر چیز اضافی داره داخل لب سپرش، یعنی تو حس کنی مثلا اینجایی ولی اون اونجاست. چراغش بابا رو آسفالت. این گرونترین ماشین این نمایش، اصلا بکنم گرونترین ماشین دنیا این بوگاتی جدید است دیگه. نه دنیا که نه، دبی. ارزون
ترین ماشین اینجا ها رو میگفت چقدر 500-600 هزار درهم، یعنی میشه 5 میلیارد 6 میلیارد. که چه ماشینیه؟ BMW X6 نیو صفر یا اول فصل. با این پول تو ایران چی میدن با 5 میلیارد؟ لنگروز 2010 اصلا سرگلگیری یه کوچولو برده باشه. ببین لند کروزی که 12-13 سال کار کرده کیلومترش رو 200-300 هزار تا حداقل، یعنی ماشین دیگه پوکیده دیگه، تویوتا دیگه، مثلا بنز بی ام و نیست که بگیم مثلا واقع خیلی کیفیت کوالیتیش خیلی خفنه بخواست، یعنی قشنگ بخریش میفته تو خرج، مثلا ای باید اینش رو عوض کنیم اونش رو عوض کنیم. ولی اینجا با 500-600 هزار درم با 5-6 میلیارد میتونی صفر BMW X6 بخری. خب تفاوت رو بگم چقدر اقتصاد و پول ما آتاشقالی هست، چرا باید ماشین اون قد باشه؟ چطور؟ آن چطور؟ اینم از خفن ترین نمایشگاه ماشین دبی. دیدیم ماشینا رو، قیمتا رو دیدیم، مقایسه ها رو دیدی چقدر خفنه. واقعا واقعا آرزومه که یه روزی مملکت ما هم آزاد شه و بتونیم یه همچین چیزای خفنی داشته باشیم، جوانامون همچین چیزایی تجربه کنن. و تازه بچه‌ها کلی چیز دارن، چی بهش میگن، شرایط دارن. مثلا ما نمیشه دستی خرید به غیر بعضی از مثلا ونور که نه، ولی خب بعضی چه وقتی بانک بهت وام بده اینم میتونی بخری جدا. یه سوال میپرسم از خودشون که خودشون هم البته اینو وام میدن، ممکن مثلا بهشون شو حساب بانکی اینو نشون بدی آره میدن. یعنی اینکه مثلا شما میخوای یه ماشین بخری 1 میلیون درهم، 100 هزار درهمشو میدی، بقیه‌شو قسطی بسوده خیلی کم. یعنی قشنگ یه جوریه که هر جوونی تا یه حدی تلاش کرده باشه به موفقیت رسیده باشه راحت بتونه یه ماشین، نمیگم ماشین 10 میلیون دلاری، ولی دیگه مثلا لامبو 1 میلیون درهمی که به هر حال میتونه یه روزی بخره. خلاصه که امیدواریم که من یکی بخرم، هم تو هم همه بچه‌ای که دارن این ویدیو رو می‌بینن یه روزی بتونن یه ماشین خیلی خفن بخرن. باز بچه‌ها تو کامنت‌ها حتما بهم بگید چی دوست دارید. غذا رستوران‌های با گرون ارزون رو گرفتیم، نمایشگاه براتون گرفتم. تو کامنت‌ها بهم پیشنهاد بدید که چی دوست دارید، کجای دبی دوست دارید ببینید، چه چیزای خفنی دوست دارید ببینید. ما کامنت‌ها رو می‌خونیم همیشه. عاشقتونم. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. این سو توییتر منم این بالا میاد، حتما فالو کنید. اینجا هستش وی آی پی موتورز دیگه بچه‌ها. کلی هم به ما حال دادن، اجازه دادن و سوئیچ ها هم به ما دادن. آره برای هر کسی نمی‌کنه. مواظب خودتون باشید. به‌زودی با ویدیوی بعدی می‌بینیمتون. فعلا. I know you're